درخشان ترین چیز در تمام کیهان، اینها چی هستن؟ همونطور که میدونین کیهان پر از اجرامیه که هر کدوم ویژگی های منحصر به فردی دارن. وقتی به آسمون نگاه میکنین چیزایی درخشان زیادی میبینین. از ستاره ها که بهمون چشمک میزنن گرفته تا ماه. ولی درخشان ترین چیز توی کیهان چیه؟ خورشید؟ اگه بهتون بگیم که درخشان تر از خورشید وجود داره تعجب میکنین؟ اما حالا روشن‌ترین جسم کیهانی چند بار درخشان‌تر از خورشیده؟ همراهان تکسان تیوی سلام، با ما همراه باشین تا در مورد درخشان‌ترین چیز در تمام کیهان باهاتون صحبت کنیم. ولی قبل از تماشای ادامه ی ویدیو لطفاً به کانال ما سابسکرایب کنید و زنگوله را هم برای دیدن ویدیوهای جدیدمون روشن کنید. اخترورش چیست؟ اخترورش ها اجرام دوردست و درخشانی هستند که از سیاه‌چاله هایی که 1 میلیارد برابر جرم خورشید هستند نیرو می گیرن. این اجرام به قدری درخشانن که میشه گفت نور کهکشان های در برگیرنده خودشون رو تأمین میکنن. اخترورش ها زیر مجموعی از هسته های کهکشانی فعال یا همون AGN هستن. هسته های کهکشانی بسیار درخشان که توی اون گاز و غباری که در یه سیاه‌چاله عظیم میفته تابش الکترومغناطیسی رو در سراسر طیف الکترومغناطیس منتشر میکنه. اینم بگیم که گاز و گرد و غبار در نتیجه نیروهای گرانشی در هنگام سقوط در درون سیاه‌چاله از خودش نور ساطع می‌کنند. درخشش اخترورش‌ها. اخترورش‌ها انتقال به سرخ بسیار بالایی دارند، به این معنی که اونها با سرعت زیادی از ما در حال دور شدنند. بنابراین نوری که ما از اخترورش ها دریافت میکنیم مربوط به میلیاردها سال قبل، موقعی که عالم بسیار جوان بوده. این اجرام از پر انرژی ترین منابع شناخته شده در عالمند و انرژی تابش شده از یه اخترورش معادل 1000 میلیارد ستاره مثل خورشیده. این انرژی در تمام طول موج‌های الکترومغناطیسی تابش میشن، اما اوج انرژی معمولا در محدوده پرتوهای فرابنفش و مری است. طیف تابه شده از اخترورش ها بسیار با طیف یه ستاره تفاوت داره و به این طریق میشه اخترورش ها رو از ستاره ها متمایز کرد. هر اخترورش یک جت با سرعت نور. اخترشناسان امروز باور دارند درخشش های ریز نقطه‌ای در واقع سیگنال هایی از هسته های کهکشانی هستند که از کهکشان های میزبان خودشون دور میشن. مطالعات نشون داده که اخترورش رو فقط در کهکشان هایی میشه پیدا کرد که توی مرکز خودشون سیاه‌چاله های ابر پر جرم دارن. سیاه‌چاله هایی که جرم اونها چندین میلیارد برابر جرم خورشیده. با اینکه نور نمیتونه از خود سیاه‌چاله فرار کنه، اما بعضی از سیگنال ها میتونن از اون خارج بشن. در حالی که مقداری غبار و گاز به درون سیاه‌چاله میریزه، ذرات دیگه با سرعتی نزدیک به نور از اون دور میشن. سفر در زمان. بیشتر اخترورش های پیدا شده در کیهان توی فاصله میلیاردها سال نوری از ما قرار دارن. به این ترتیب برای رسیدن به یه اخترورش باید با سرعت نور حرکت کنیم. از اونجایی که این سفر به فضاپیمایی با قابلیت سفر با سرعت نور نیاز داره، پس میشه گفت مطالعه این اجسام در کیهان به نوعی شبیه سفر در زمانه و ما به کمک این فضاپیمای خیالی میتونیم به گذشته یا آینده بریم. به پایان این ویدیو رسیدیم. حالا شما به ما بگین دورترین سیاه‌چاله کلان جرم کدومه؟ خوشحال میشیم نظراتتون رو برامون کامنت کنین و اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارین. ممنون که با ما همراه بودین.